با هم صحبت کنیم. شعار سازمان بهداشت جهانی WHO در سال 2017 این بود: با هم صحبت کنیم برای پیشگیری از افسردگی. اینقدر آمار افسردگی در دنیا بالا هست که مجبور شدن 1 سال رو نامگذاری کنن فقط به اسم افسردگی، برای اینکه آگاهی بیشتری مردم داشته باشن و اون تصور اشتباه و رایجی که در مورد افسردگی داریم رو تغییر بدن. معمولا ما فکر میکنیم باید خیلی مریض و بیحال باشیم و مدام توی خونه بخوابیم، کار انجام ندیم، گریه طولانی مدت یا مشت قرص بخوریم تا اسممون یک افسرده باشه. در صورتی که از سال 2017 سازمان بهداشت جهانی داره اطلاع رسانی و آگاه سازی میکنه در این زمینه که ما بدونیم میتونیم کار انجام بدیم ولی یک افسرده باشیم، میتونیم روتینمون رو داشته باشیم ولی یک افسرده باشیم، یعنی در طیف افسرده ها قرار بگیریم. حتما که افسرده شدید و حاد اگر باشیم علائمی رو که ذکر کردم داریم، یعنی یک مریض به اصطلاح تمام عیار هستیم، ولی میتونیم اون نشونه ها رو نداشته باشیم و افسردگی رو تجربه بکنیم. سلام، من نایده آج مقصودی هستم و اینجا همراز روانشناسی. امروز میخوایم با هم دیگه یاد بگیریم که چه کارهایی انجام بدیم تا افسردگی نگیریم. افسردگی به من و شما خیلی نزدیکه. سبک زندگی که داریم، مهاجرت هایی که صورت میگیره، همه اینها کمک میکنن به این که ما افسرده بشیم. آمارهای روانشناسی داره نشون میده که یکی از اختلال ها و مشکلات خیلی نزدیک به همه آدم ها هست، یعنی میتونه سلامت روان همه ما رو مورد خطر قرار بده. من میخوام با توجه به تحقیقاتی که شده در سالهای گذشته در این زمینه چند کار رو بگم که خیلی هم آسون و به اصطلاح دم دستی هستن، میتونیم ما انجام بدیم برای اینکه در طیف افسرده ها قرار نگیریم، پیشگیری بکنیم، یا اینکه اگر افسردگی ضعیفی داریم اون رو حتی با این کارها درمان بکنیم. اولین کاری که باید انجام بدیم یه سری فعالیت ها هستش، مثل غذای خوب، تغذیه سالم داشته باشیم، مثل خواب خوب، حتی الامکان ساعت 11 شب بخوابیم تا ساعت 5 و 6 صبح که خواب یکسره خوب داشته باشیم، و یا یه سری فعالیت ها یا اکتیویتی ها مثل ورزش روزانه یا حداقل 1 بار در هفته در حد نیم ساعت 40 دقیقه پیاده روی ساده. خیلی تحقیق در این زمینه شده که میتونه پیاده روی کمک بکنه در پیشگیری از افسردگی، به خاطر اینکه هورمون‌های خیلی خوبی که میتونن خلق و خو رو به سمت سلامت و شادابی ببرن ترشح میشه. سروتونین، دوپامین، حتی اندروفین ترشح میشه. و اکتیویتی‌های دیگه‌ای مثل اینکه مثلا اگه دوست داریم توی گروه‌های کمک رسان یا حمایتی باشیم، تلفن کردن به یه دوست مورد علاقمون هست، مطالعه کردن، کارهایی که دوست داریم و مورد علاقمونه، نقاشی کردن یا هر چیز دیگه‌ای، تا یه روز یا هفته چند دقیقه‌ای رو یا چند ساعتی رو برای این کارها قرار بدیم. همین چیزهای کوچیک میتونه کمک بکنه و پیشگیری میکنه از افسردگی. کار دیگه‌ای که توصیه میشه تقویت روابط اجتماعی. خیلی مهمه که ما دایره حمایتی داشته باشیم، خصوصا مورد توجه مهاجرا. اگه تو شهر خودتون زندگی نمی‌کنید، اگه تو کشور خودتون زندگی نمی‌کنید، خیلی مهمه که افرادی رو که بتونیم باهاشون رابطه عمیق و صمیمی داشته باشیم برای خودمون ایجاد بکنیم، دوستی‌هایی رو به جای خانوادهمون، به جای دوستایی که قبلا داشتیم. حتما نیاز هستش که روابطمون رو با اونها حفظ بکنیم. درسته مثل قبل نیستش، ولی از راه‌های ارتباطی مثل ویدیو کال کردن و حالا تماس‌های صوتی کمک بگیریم ارتباطامون رو حفظ بکنیم تا حدی، و حتما روابط جدید رو ایجاد بکنیم. وقتی رابطه جدیدی ایجاد میشه و به ما احساس امنیت میده، هورمون‌های خوبی ترشح میشه، سروتونین ترشح میشه که میخواد خلق و خوی ما رو تنظیم بکنه. پس نیاز هست همه آدما روابط اجتماعی عمیقی با اطرافیانشون ایجاد بکنن، خصوصا کسایی که مهاجرت کردن. مورد دیگه ای که پیشگیری میکنه از افسردگی بیان احساساته. ما معمولا یاد میگیریم که احساساتمون رو مخفی نگه بداریم و سرکوب احساسات میتونه ما رو به سمت افسردگی ببره. این خیلی مهمه که ما بتونیم در مورد هیجان‌هامون با اطرافیانمون صحبت بکنیم، چون که اگر احساساتمون رو نگیم، دلخوری‌هایی پیش میاد، غم و احساس عدم درک شدن به ما دست میده و همین اتفاقای کوچولو میتونه به مرور زمان باعث یه چیزی شبیه غم شدید یا افسردگی بشه. پس خیلی راحت مثلا میتونیم به همسرمون بگیم که این جمله تو من رو هر سری میرنجونه
میکنه و من احساس میکنم تحقیر میشم، یا مثلا با همکاری که هر روز با هم هستیم و یه رفتارش باعث رنجش ما میشه، حتما در مورد احساسمون بدون اینکه انتقاد بکنیم به اطرافیانمون بگیم. داخل پرانتز اینو بگم که وقتی ما در مورد احساسات مثبتمون هم ریاکشن میدیم، بعد اطرافیان ما حتما گوش شنوا دارن زمانی که راجع به احساسات منفیمون هم با اونها صحبت میکنیم. پس اینا در کنار هم دیگه اگر باشه نتیجه خوبی خواهیم گرفت. و مورد بعدی اینه که اهداف کوچیک برای خودمون بذاریم. یعنی جدا از این که یه پلن هایی داریم، یه اهداف بلند مدت، میان مدتی داریم، هدف های کوچیک روزانه یا هفتگی، یه چیزای خیلی کوچولو و معمولی، مثلا خوندن یه کتابچه کوچیک، دیدن مثلا یه فیلم، یه آرایشگاه رفتن، یه خرید کوچیکی، یه تماس تلفنی با کسی که چند وقته میخوایم مثلا اون کار رو انجام بدیم. یعنی یه چک لیست های روزانه‌ای هم داشته باشیم و اونها رو تیک بزنیم. وقتی که تیک میزنیم و آخر هفته تیک های خودمون رو میبینیم، هورمونای خوبی درشون میشه و حس خیلی خوبی در ما ایجاد میشه. کار دیگه ای که پیشگیری میکنه برای افسردگی، افکار منفیمون رو شناسایی بکنیم. گاهی وقتا یه اشتباه کوچیک باعث میشه که شروع کنیم به سرزنش کردن خودمون، یعنی اجازه اشتباه و خطا نمیدیم. اگر یکی دوتا مهارت رو خیلی خوب بلد نباشیم، شروع میکنیم به خودمون سرزنش کردن که چرا خوب نیستی، چرا به اندازه دیگران بلد نیستی، بایدها و نبایدهای زیادی که برای خودمون میذاریم. یا اگر در گروه کمالگراها، پرفکشنیستا هستیم، انقدر استانداردهای بالایی برای خودمون گذاشتیم که گاهی وقتا دچار اهمال کاری میشیم، یا تو این مسیر به هر حال افکاری هستش که داره ما رو اذیت میکنه. پس مراقب افکار منفی که میتونه در مورد خودمون، اطرافیان، دنیا، آینده یا گذشته باشه باید باشیم. میتونیم اینجا از این مشاور کمک بگیریم، اگر نه خودمون افکارمون رو آنالیز بکنیم، منفی‌هاش رو پیدا بکنیم و سعی کنیم تمرکز کنیم روی مثبت‌ها. پس یکی از راه‌هایی که پیشگیری میکنه از افسردگی اینه که افکار منفی آسیب زننده خودمون رو پیدا بکنیم و رو اونها کار بکنیم. مورد بعدی هم که همین شعاری هستش که سازمان بهداشت جهانی تعیین کرده، با هم صحبت کنیم. خیلی تحقیق در همین زمینه انجام شده. وقتی که ما کسی رو داریم برای صحبت کردن، یه آدم امنی که میدونیم حاشیه برای ما درست نمیکنه، احساس اعتماد و امنیت نسبت به اون آدم داریم، نسبتاً صمیمی هستیم، میتونیم حرفمون رو بدون سانسور کردن بهش بگیم. اون آدم میتونه از اقواممون باشه، میتونه از دوستانمون باشه، ولی باهاش راحت هستیم، در دایره امن زندگی ما هستش. این صحبت کردن که به نظر یه چیز خیلی معمولی میاد، ولی میتونه بار منفی، بار هیجانی، اون غم، اون ناراحتی که ما داریم رو از روی شونه های ما برداره و ما تجربه غم کمتری رو داشته باشیم. پس به مرور زمان اتفاق خوبی برای ما میفته و توی ناراحتی ها، عصبانیت ها، خشم ها، دلخوری ها، اگر یکی دو نفر رو داشته باشیم برای حرف زدن، حتما میتونن کمک بکنن برای اینکه ما استرس و اضطراب یا افسردگی کمتری رو تجربه بکنیم. اگر کسی در کنار ما نیست یا احساس امنیت نمی‌کنیم، میتونیم با یه مشاور صحبت بکنیم. مشاور هم شنونده خیلی خوبی هست، قرار نیست ما رو قضاوت بکنه، هم قراره که کمکمون بکنه، افکارمون رو آنالیز بکنه، افکار منفی رو پیدا بکنه، یا علت‌های دیگه‌ای که داره باعث افسردگی در ما میشه رو کمک میکنه به ما که اونها رو پیدا بکنیم. یعنی یه کمک حرفه‌ای داریم میگیریم از یک مشاور و بعد بهمون تکنیک میگه که بتونیم درمان بکنیم و حال خوبی رو تجربه بکنیم. ویدیویی که داره بهتون پیشنهاد میشه در مورد این هست که چطور ما روابطمون رو صمیمی، خیلی خوب با اطرافیان بسازیم، احساس درک شدن به اطرافیانمون بدیم و بتونیم روی روابطمون کار بکنیم. من پیشنهاد میکنم که این ویدیو رو حتما ببینید و حتما برای کسایی که دوستشون دارید بفرستید.